هرگز فراموش نکن آن روزهایی را که داشتن چیزهایی را از خداوند طلب میکردی که امروز مالک آن هستی. واقعا بعضی نفران چنانند که وقتی خرشان از لای گذشت و به مقصدشان رسیدند همه را فراموش میکنند. ناشکری و ناسپاسی کرده احسان خداوند را فراموش میکنند. فراموش نکنید خدایی که تو را صاحب چیزهایی کرد که مالک شدن آن را تصور هم نمی کردی میتواند در یک لحظه چیزهایی را از تو بگیرد که از دست رفتنش را تصور نمی کردی. گر شکر کنی نعمتت افزون شود، ور نکنی از کفت بیرون شود. برادران و خواهران مسلمان، هرگز در نعمتهای خداوند ناشکری و ناسپاسی نکنید. این خیلی کار زشت و بدی است. الله متعال انسانهای ناشکر و ناسپاس را دوست نمی دارد. اگر نصیحت کرده نمی توانید، لااقل به سوی نصیحت راهنمایی کنید. لایک ماندن شما سبب می شود که این گونه نوارهای اسلامی به دیگران برسد و برای شما هم اجر و پاداش نصیب شود. زیرا پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرمایند هر کسی به کار خوب راهنمایی کند برایش از جانب خداوند مثل اجر و پاداش انجام دهنده آن است. پس در نشر خوبی ها سهم گذار باشید.